امشب در 24 بیانیه مشترک آمریکا، کانادا و 12 کشور اروپایی درباره تهدیدهای امنیتی جمهوری اسلامی. این بیانیه میگه اسلامی برای کشتن و آدم کشورها نقض آشکار حاکمیت اونهاست. هشدار تهران برای خروج از NPT در صورت بازگشت مکانیزم ماشه. وزیر خارجه ایران میگه شرط مذاکره مجدد پرداخت غرامت از سوی آمریکاست. قاب‌هایی از حضور ایشان در بنای باستانی تخت جمشید به ثبت رسیده است. پخش مستندی درباره علی خامنه‌ای در صدا و سیما به نام آقای ایرانی. تلاشی تازه برای نشان دادن دلبستگی رهبر جمهوری اسلامی به ایران و نمادهای ملی. و تلاش تازه بیروت برای خلع سلاح حزب الله با افزایش فشارهای واشنگتن. این گروه میگه خلع سلاحش فقط به نفع اسرائیل. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آمریکا، کانادا و 12 کشور اروپایی در بیانیه مشترک فعالیت سرویس‌های اطلاعاتی ایران برای کشتن، آدمربایی و آزار و اذیت ساکنان این کشورها رو محکوم کردند و اون رو نقض آشکار حاکمیت خودشون عنوان کردند. این بیانیه همکاری جمهوری اسلامی با گروه‌های تبهکار برای هدف قرار دادن روزنامه‌نگاران، منتقدان، شهروندان یهودی و مقامات خارجی رو غیر قابل قبول دونسته و خواهان توقف فوری این اقدامات شده. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، تقریبا همه این کشورهایی که در این بیانیه مشترک هستند هزینه‌های سنگین این چنینی دادن، بارها مورد تهدیدهای مشابه شهروندانشون قرار گرفتن و جداگانه هم بارها ابراز نارضایتی کردن از رفتارهای ایران. ولی این بیانیه مشترک به یاد ندارم هیچ موقع اینقدر منسجم پیامی به تهران فرستاده باشه. درسته، همینطوره. هر کدوم از این کشورها جداگانه دست به اقداماتی زدن، هر کدوم اسمشون یادآور طرح‌ها و توطئه‌هایی است که جمهوری اسلامی در برخی از اونها انجام داده بود و جداگانه اومده بودن، مثل دولت هلند جداگانه اومدن اقداماتی رو انجام دادن، یا دولت بریتانیا. اما الان این بیانیه‌ای که داریم، آمریکا، کانادا، بریتانیا و چندین کشور اروپایی دیگه مثل آلمان، فرانسه، دانمارک، فنلاند، هلند، بلژیک، اتریش، جمهوری چک، اسپانیا و سوئد این بیانیه رو امضا کردند. این بسیار حائز اهمیت هست و بسیار هم کم سابقه است. از یک منظر میشه گفت که این بیانیه امروز انتشارش بسیار شگفت انگیز بود، حداقل در بین روزنامه‌نگارانی که در وزارت خارجه کار میکنند، برای اینکه در این 2-3 روز گذشته اختلافات بین ایالات متحده و برخی از کشورهای اروپایی سر داستان حماس و فلسطین و به رسمیت شناختن کشور فلسطینی بسیار شدید شده بود. یعنی اصلا به شکل یک مقابله در آمده بود. زمانی که کشورها اومده بودن میگفتن ما از تشکیل دولت فلسطینی حمایت میکنیم، سخنگوی وزارت خارجه میگفت این اقدام رو شدیداً محکوم میکردند. یا در روزی که باز اخبار دیگری داشت منتشر میشد، همین امروز، ما تحریم های علیه 2 تا از گروه های فلسطینی داشتیم، از جمله تشکیلات خودگردان فلسطینی. داریم میبینیم در یک چنین فضایی بعد انتشار یک بیانیه که این همه کشور رو، ایالات متحده 13 کشور دیگر رو در کنار هم قرار داده که قویاً و یک صدا دارن فعالیت‌های جمهوری اسلامی رو در خاک کشور خودشون محکوم می‌کنند، از این منظر بسیار حائز اهمیت و نشون دهنده این هست که اگرچه که در برخی موارد دیگه مثل داستان فلسطین اختلافات بسیار عمیقه، همچنان همگی این کشورها در رابطه با فعالیت‌های جمهوری اسلامی در خاک خودشون با هم عقیده و هم نظر هستند. در بیانیه آمده که جمهوری اسلامی آمده از گروه‌های استفاده میکنه، گروه‌های تبهکار که ما پیشتر بارها راجع به این مسائل صحبت کردیم. از این گروه‌ها استفاده میکنه روزنامه‌نگاران رو یا شهروندان عادی یهودی در این کشورها رو یا مخالفان خودش رو، افرادی که سابقاً دیپلمات بودند از خود جمهوری اسلامی یا افراد سیاسی سابق یا فعلی رو، اینها رو میخواد هدف قرار بده، از حربه‌های مختلف استفاده میکنه و برای این دول اهمیتی نداره که تارگت و هدف جمهوری اسلامی چه کسی است، آیا این یک 2 تابعیتیه، آیا اصلا تابعیت اون کشور رو داره. برای این کشورها این اهمیتی نداره. میگن همین که شما در خاک ما داری دست به چنین اقدامی میزنی، این نقض حاکمیت ماه و ما قویاً محکومش میکنیم. حالا باید ببینیم که آیا یک اقدام هماهنگ، یک
به اشتراک گذاری اطلاعاتی هم این کشورها با هم انجام خواهند داد. اگر پیش از این انجام نداده باشند این جزء مچولات نمیدونیم، ولی بین کشورهایی مثل ایالات متحده و کانادا میدونیم که در این رابطه اشتراک گذاری امنیتی اطلاعاتی وجود داره فرداد. اما در مجموع همونطور که گفتم بسیار اقدام مهمی هست انتشار این بیانیه و در طول چند ماه گذشته، برنمیگردم به 5 سال گذشته، در چند ماه گذشته اما چندین گزارش داشتیم از سمت بریتانیا، مشخصا که یک گزارش دیروز منتشر شد که نشون میده جمهوری اسلامی بعد از 7 اکتبر مشخصا چطور رفته سراغ آدم‌های عادی که یهودی هستن. یعنی اینکه طرف ممکنه که در بانک کار کنه، ممکنه که مغازه‌دار ساده باشه، صرفاً چون یهودی هست جمهوری اسلامی رفته گروه‌های تبهکار، قاچاقچیان مواد مخدر رو اینها رو اجیر کرده. میدونیم مثلا در ایتالیا شبکه فساد و نفوذ اینطوری تشکیل داده جمهوری اسلامی، اینها رو اجیر میکنه، اطلاعات از اینا جمع آوری میکنه، عکس برداری میکنه که بتونه اینها رو به قتل برسونه. این هم بعد از 7 اکتبر و بعد اضافه بکنیم به پرونده جمهوری اسلامی در تلاشش برای قتل روزنامه‌نگارا و برای قتل مخالفان خودش. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. دریا صفایی نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک هم که همکنون در کالیفرنیا هست از این ایالت به ما پیوسته. خانم صفایی، اتفاقا خود شما همین اواخر مورد تهدیدهای مشابه قرار گرفتید. سرویس‌های امنیتی بلژیک به شما گفتن که مقامات جمهوری اسلامی قصد رو بودن شما رو احتمالاً در یک کشور ثالث داشتن. چقدر فکر می‌کنید این بیانیه 14 کشور اروپایی و آمریکای شمالی این بار میتونه تأثیری معنادار بذاره؟ مسلماً این اقدام خیلی مهمیه که همونطور که اشاره شد در 46 سال گذشته به نوع خودش بی همتاست. اینکه کشورهای اروپایی، آمریکا و کانادا با هم یک چنین بیانیه محکمی و منسجمی رو بدن در اینکه جمهوری اسلامی رو چنین محکوم کنن در چنین شرایط ژئوپلیتیک، این خیلی علامت مهمیه که دارن در واقع به جمهوری اسلامی میرسونن. مسلماً جمهوری اسلامی فکر کرده بود که کشورهای اروپایی حیات خلوت خودش هستن. ببینین دیگه از اینکه شهروندهای معمولی کشور رو حمله کنه داره کارش میرسه به اینکه به ترامپ رو بخواد ترور کنه و اینکه نماینده پارلمان بلژیک رو بخواد آدمربایی کنه. اینها دخالت مستقیم در همونطور که در این بیانیه بهش اشاره شده به حاکمیت ملی این کشورهای غربیه. وقتی که یک نماینده پارلمان بلژیک نتونه اون کاری رو که براش رأی مردم رو جمع آوری کرده در پارلمان انجام بده، این دخالت مستقیم در دموکراسی بلژیک هستش و کشورهای اروپایی همچنان. و مسلماً جمهوری اسلامی اگر باهاش برخورد مستقیم و محکم نشه هیچ وقت از پا نمی‌نشینه و همچنان این کارهای خودش رو ادامه میده، حتی اگر شده با گروه‌های تبهکار. برای این کار احتیاج به اسلامگرایان افراطی هم نداره، میتونه فقط با گروه‌های تبهکار، مافیاها در ارتباط باشه و آدم‌هایی رو که انسان‌هایی رو که در واقع در سیستم دموکراتیک غرب دارن کارها رو انجام میدن در واقع نابود کنه یا برباید. و این علامت بسیار مهم، لازم و ضروری بود، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی فکر نکنه که میتونه هر کاری رو انجام بده بدون عواقب خاص. اینکه کشور بلژیک، نخست وزیر بلژیک، وزیر خارجه بلژیک و وزیر کشور با من تماس گرفتند و حمایت کردند و گفتن که حتما ما این پرونده رو دنبال میکنیم. جمهوری اسلامی احتیاج داره به اینکه بدونه این بی‌پاسخ نمیمونه و هیچ کارهایی که تمام این مدت کرده علیه ژورنالیست‌ها و خبرنگاران، علیه شهروندان معمولی، علیه شهروندان یهودی کشورهای مختلف اروپایی و غربی، اینها بی پاسخ نخواهد موند و این بیانیه آغاز این پاسخ هستش. خانم صفایی، برای مدت طولانی دولت‌ها، حتی اونهایی که قساوت زیادی داشتن، از کره شمالی بگیرید تا فدراسیون روسیه تا جمهوری اسلامی، به نظر می‌رسید که دست کم تا اندازه‌ای در مقابل تبهکار یک بدیهیات نرم‌های بین‌المللی رو پذیرفته بودند. اما به نظر میسه که این هر روز داره کمتر و کمتر میشه. از
کره شمالی که در فرودگاه سنگاپور شهروندش رو میکشه، تا فدراسیون روسیه که در خاک بریتانیا شهروندانش رو مسموم میکنه، تا جمهوری اسلامی که کارنامه بسیار طولانی داره و حتی در این اواخر بعضی کشورهای دموکراتیک مثل هند میبینیم در کانادا دست به اقدامات این چنینی میزنن. چنین اقداماتی چقدر به نظرتون امنیت کل جهان رو میتونه به خطر بندازه و چه معنایی داره برای کسانی که فعال سیاسی هستن مثل شما، برای کسانی که روزنامه‌نگار هستن مثل ما، به خصوص برای کسانی که در محیطی مثل ایران میخوان کار بکنن؟ بله، این اثری که این ترورها، این حذف نیروهای فعال یا حتی غیر فعال میذارن بسیار بسیار مضر برای کشورهای دیگه. در واقع دخالت علنی و آشکار در حاکمیت ملی این کشور هاست. ببینین کار یک خبرنگار چیه؟ ساختن افکار عمومی با واقعیت هایی که در جهان داره اتفاق میفته برای تصمیم گیری درست پای صندوق های رأی هستش. کار یک سیاستمدار چیه؟ اینه که بخواد مردم رو آگاه کنه از اتفاقاتی که در اون کشور و در اطراف اون کشور و در جهان داره میفته، مبنی بر این که با سازمان دموکراتیکی که اون کشور داره در رأیگیری آینده انتخاب بشه یا شاید مردم اون رو نخوان. وقتی که جمهوری اسلامی اقدام میکنه برای حذف چنین نیروهایی، در واقع داره دخالت میکنه در آفرینش سیستم‌های سیاسی آینده و یک همچین چیزی دقیقاً نقض حاکمیت ملی اون کشور هاست. ببینید در شرایطی که در تمام کشورهای جهان داره سعی میشه، حتی گروه‌های اسلامگرا سعی میکنن نماینده بفرستن به حالا شورای شهر یا به پارلمانه، اینها دارن یک نماینده ای رو که اقدامات اساسی میکنه در راستای منافع ملی ایران و ایرانی و در راستای منافع ملی کشورهای غربی، اینا میخوان اون آدم رو حذف کنن. حمله اونها یا برنامه ریزی برای آدمربایی برای دریا صفایی فقط علیه یک شهروند ایرانی تبار بلژیک نیست. این حمله مستقیم به قلب دموکراسی غرب و بلژیک هستش و به خاطر همینه که بسیار مهمه و من خوشحالم از این که بلژیک و کشورهایی که نام برده شده این بیانیه مشترک رو میدن برای اینکه به جمهوری اسلامی آشکارا بگن که اینجا باید به صورت مستقیم و همین الان کارها و فعالیت‌های مضر خودت رو از بین ببری، استاپ کنی، یا وگرنه عواقبی که میبینی از چشم خودت میبینی. و ما دیدیم این اواخر که آمریکا و اسرائیل چگونه به نیروهای امنیتی و جمهوری اسلامی و سایت‌های هسته‌ایشون حمله کردن. جمهوری اسلامی باید بدونه که این بازی تموم شده است، یعنی دنیا داره بهش نگاه میکنه و همین الانه که باید اسلحه‌های خودش، آدمربایی، تروریسم، سایبر، حمله‌های سایبری خودش رو نابود کنه، تموم کنه، وگرنه خودش نابود میشه. ممنونم از شما. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از کالیفرنیا با ما بودن. منابع دیپلماتیک غربی به ایران اینترنشنال میگن جمهوری اسلامی در نشست استانبول به نمایندگان فرانسه، آلمان و بریتانیا گفته در صورت فعال شدن مکانیزم ماشه از معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای NPT خارج میشه. همزمان یک منبع آگاه در دولت پزشکیان هم گفته جنبندی تهران اینه که بازگشت تحریم‌های شورای امنیت قطعیه و به همین دلیل خروج از NPT باید در دستور کار قرار بگیره. همزمان عباس عراقچی گفته یکی از شروط تهران برای آغاز مجدد مذاکرات با آمریکا پرداخت غرامت از سوی این کشور برای جبران خسارات وارد شده به تأسیسات هسته‌ای در ایران. عباس عراقچی به فاینانشال تایمز گفته واشنگتن باید توضیح بده چرا در میانه مذاکرات به ما حمله کرده و باید اطمینان بده که دوباره دست به چنین کاری نمیزنه. آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، به نظر درخواست‌های ایران آنچنان حداکثری میاد که هر عقل سلیمی شک میکنه که چطور اصلا با چنین پیش‌فرض‌ها و پیش درخواست‌هایی ممکن هستش که به یک توافق برسن. و شاید همین دلیلش بودی که آقای ترامپ چند روز پیش واکنش نشون داد و گفت چه موجودات احمقی باید باشن. ایشون از کلمه احمق استفاده کرد برای رهبران جمهوری اسلامی. گفت چه موجودات احمقی باید باشن که همچین واکنشی نشون بدن. و آقای ترامپ گفت در حالی که همین چند وقت پیش از یک وضعیت بسیار بد به قول ایشون آمدند بیرون، الان دوباره دارن حرفایی میزنن که بسیار زننده است. در جلوی خانم اورسولا فوندر لاین این داستان رو گفت که به نوعی
یکی از 3 نفری است که اتحادیه اروپا رو رهبری می‌کند و بعدش هم با کیر استارمر نخست وزیر بریتانیا نشسته بود. باز هم آقای ترامپ راجع به این مسئله واکنش نشون داد و گفت هیچ وقت ایالات متحده اجازه نمیدهد جمهوری اسلامی غنی سازی داشته باشد. بنابراین واضح است که اختلافات زیاد است. شما صحبت کردید درباره مصاحبه عباس عراقچی در فاینانشال تایمز و آقای عراقچی چند وقت است که راه افتاده است در شبکه‌های تلویزیونی یا مطبوعاتی که احساس می‌کنن دونالد ترامپ می‌خواند، مثل فاینانشال تایمز، مثل فاکس نیوز، و با اینها شروع کرده است از طریق مطبوعات مذاکره کردن. دولت ترامپ بارها گفته است از طریق مطبوعات مذاکره نمی‌کند. سیگنالایی که عباس عراقچی میدهد و این حرفایی که دارد میزند ممکن است همون چیزی نباشد که پشت درهای بسته با آقای ویتکاف پشت تلفن میگویند. ممکنه اینجا بیان به فاینانشال تایمز بگویند که چنین است و چنان است و ما این کارو نمی‌کنیم و اینو قبول نمی‌کنیم و باید غرامت بدن. ولی اون چیزی که برای دولت ترامپ مهم است اون تلفنی است که بین آقای ویتکاف و عباس عراقچی اتفاق می‌افتد. دولت ترامپ به اون نگاه می‌کند. سیگنال هایی که عباس عراقچی میدهد به نظر میاد کاربرد داخلی بیشتر دارد در جلوی بسیاری از اون محافظه‌کارانی که میگویند جنگ تا پیروزی بعد تا پایان این داستان رفت. و حالا عباس عراقچی دارد سعی می‌کند بیاید از طریق مطبوعات سیگنال بدهد. این رو شما نمی‌بینید دولت ترامپ انجام بدهد. یعنی ما نشینیم از آقای ویتکاف که بخواهد به عنوان نماینده آقای ترامپ از طریق مطبوعات بیاید مذاکره بکند یا شرایط تعیین بکند. در این حال دولت امریکا هم بارها گفته است هیچ پیش شرطی رو قبول نخواهد کرد برای مذاکرات، چه این داستانی که آقای عراقچی به عنوان غرامت دارد ازش صحبت می‌کند، چه اون تعبیر نادرستی که ایشون دارد به خاطر که حرفایی که ایشون میزند میگوید که چرا آمریکا ابتدا به ما حمله کرد بعد از 2 روز مانده بود به مذاکرات، در صورتی خب اسرائیل ابتدا حمله کرد به ایران و بعد هم داستان به یه جایی رسید که آمریکا هم وارد این قضیه شد. کاخ سفید گفته است هیچ پیش شرطی رو قبول نمی‌کند و سیگنال دادن‌های وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی هم به نظر می‌آید برای کاربرد داخلی است و بهره برداری داخلی می‌خواهد دولت پزشکیان از این داستان انجام بدهد. ممنونم از تو. آرش علایی از کاخ سفید با ما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما. خلدی، آیا این تا اندازه نشانگر این نیستش که جمهوری اسلامی خیلی هم امیدی به رسیدن به توافق نداره، برای همین پیش شرط‌هایی رو میذاره که اصلا به وقوع میدونه نخواهد پیوست؟ درود فرستم چه فرزاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال. بله، کاملا فرمایشتون درسته. رفتار کشوری هست که در یک مخمسه گرفتار شده و به نظر من رفتار جمهوری اسلامی اتفاقا در این مورد خیلی شبیه رفتار نیکاراگوئه و لیبی هست. اینجایی که آقای عراقچی گفته که حالا ما این باید به ما غرامت بدن و مانند اون، نیکاراگوئه در مورد استفاده نیروی نظامی و اسلحه ایالات متحده علیه نیکاراگوئه رفت و در دوره ساندینیست ها در دهه 1980 به دیوان دادگستری بین‌المللی شکایت کرد و دولت‌های پیاپی ایالات متحده آمریکا علیرغم اینکه دیوان علیه ایالات متحده رأی داد کاملا نادیدش گرفتن و به نظر من میرسه که دیوان‌های بین‌المللی مثل دیوان دادگستری و دیوان بین‌المللی کیفری الان توی این دام در واقع نامشروعیت عملی دارن میافتن با صادر کردن احکام یا قرارهایی که خودشون میدونن قابل اجرا نیست و در حقوق داخلی ما این رو میدونیم، به خصوص توی کشورهای غربی که دیوانهای کشور قدرت زیادی دارن مثل کانادا، ایالات متحده، آلمان، بریتانیا. دیوانهای کشور داخلی حتی خودداری میکنن از این که رأیهای خیلی افراطی چپی یا راستی بدن برای اینکه میدونن دولت‌ها ممکنه اجراشون نکنن و مشروعیتشون زیر سوال بره. حالا شما در نظر بگیرید توی سیستم جهانی که دولت متمرکز و مجلس نمایندگان متمرکز اداره کننده کره زمین وجود نداره، اگر این دیوان ها حتی بیان بگن که ما قبول نداریم که اصل ماده 51 منشور ملل متحد قابل قبول هست که ایالات متحده آمریکا و اسرائیل برای پیشگیری اتمی شدن ایران به صورت هسته‌ای این کارو کردن و این در دامنه دفاع مشروع قرار میگیره، حتی اگر بیاد یه همچین کاری بکنه نهایتاً به خاطر اینکه اجرا نخواهد شد این دستور،
عملاً مشروعیت خودش رو زیر سوال برده و روسیه که دیگه نمونه قاطعش هست که به هیچ یک از آراء دیوان احترام نمیگذاره. بنابراین تنها راه از طریق شورای امنیت سازمان ملل هست. حالا اگر سوال بعدی شما داشته باشید در این مورد، من باید عرض بکنم که خروج ایران از NPT هم نشان دهنده همین در گل و در واماندگی گرفتار بودن جمهوری اسلامی هست. آقای خلدی، همین الان که داریم صحبت میکنیم تصاویر زنده هم داریم میبینیم از وزارت خارجه آمریکا. همین لحظاتی پیش تامس پیگت، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، در واکنش به همین تقاضا ایران برای غرامت از آمریکا گفته که برای این غرامت موثقه. او گفته که اگر نگران وضع مالیشون هستن نباید پولشون رو صرف بی‌ثبات سازی و برنامه هسته‌ای و تروریستا و سرکوب مردمشون میکردن. ما آماده مذاکره با ایران هستیم، ولی پنجره فرصت کوچکه و توپ در زمین اونهاست. به نظر میرسه که از منظر آمریکایی‌ها آقای خلدی هنوز پنجره مذاکره باز هست، ولی واقعا چقدر این مذاکره و نتیجه بخش بودنش واقعا ممکن هست در این فضای بسیار متشنج؟ ممکن نیست و تمام عقیده من جمهوری اسلامی میدونه در بنبست گرفتار شده. این خود را به در و دیوار زدن، اصلا بیایم در نظر بگیریم برای اینکه جمهوری اسلامی اونجایی که میخواد، من این قبلا خدمتتون عرض کردم، پشت صحنه و وقتی که کار برش سخت میشه میخواد پوکر بازی بکنه و ادعا بکنه که یک آس‌هایی توی دستش داره و اینها رو میتونه روی زمین بگذاره. بعد نمایندگانش رو میفرسته که شطرنج دیپلماتیک بازی بکنن. این یک بام و دو هوا بازی اتفاقا بدتر باعث شده که در این تار عنکبوتی که جمهوری اسلامی تنیده خودش بیشتر گرفتار بشه. حتی اگر جمهوری اسلامی از NPT بیاد بیرون، به خاطر اینکه برجام به عنوان یک بدنه کامل. خب متاسفانه ارتباطمون با شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل قطع شده. اگه بتونیم در ادامه برنامه بهشون باز میگردیم. نشریه اکونومیست در مطلبی با عنوان رهبر ایران در حال محو شدن در سایه ها نوشته کاهش قدرت چشمگیر علی خامنه‌ای بعد از جنگ 12 روزه با اسرائیل آینده فضای سیاسی ایران رو به طور فزاینده مبهم و نامشخص کرده. در این مطلب اومده بعد از جنگ تهران تلاش میکنه اتحادی هرچند ظاهری رو بر کشور حاکم کنه، اما اختلافات در ساختار قدرت آشکارتر شده. به نوشته اکونومیست، سپاه پاسداران به دلیل فساد تضعیف شده و مسعود پزشکیان فاقد قدرت لازم برای تغییر جدیه. مریم رحمتی، خبرنگار ما در نیویورک، به ما پیوسته. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش. خب فرداد، اکونومیست میگه که حکومت جمهوری اسلامی از خامنه‌ای گرفته تا سپاه پاسداران بعد از جنگ 12 روزه به شدت تضعیف شدن. این گزارش میگه که خامنه‌ای که قبلا با ثبات‌ترین ستون نظام جمهوری اسلامی به شمار میرفت به شکل بی سابقه‌ای تضعیف شده و حضورش حتی در عرصه عمومی هم کاهش پیدا کرده. همچنین این مقاله میگه که ابهام در مورد سرنوشت برنامه هسته‌ای و مسئله جانشینی و فضای سیاسی کشور کاملا دچار سردرگمی شده و تلاش‌های رهبری برای نجات نظام از جمله بازتعریف شعارها از مذهبی به ملی گرایانه هم نتونسته جلوی خواست عمومی برای تغییر رو بگیره. اکونومیست همچنین میگه که آتش بس به سرعت شگاف‌ها و اختلافات درون ساختار قدرت رو نمایان کرده. سپاه تلاش داره که با تکیه بر شرایط جنگی نقش خودش رو پررنگتر بکنه، اما فساد، ناکارآمدی و همچنین نفوذ بسیار زیاد اسرائیلی ها در سپاه مانعی در این مسیر هستش. همچنین در مورد نقش پزشکیان می نویسه که اصلا پزشکیان قدرت اجرایی نداره و بحران های اقتصادی از جمله قطعی برق، بیابی و سقوط ارزش ریال نارضایتی گسترده‌ای رو در میان مردم به همراه داشته. در قسمت دیگری از این گزارش ذکر شده که چهره‌های قدیمی مثل احمدی نژاد، روحانی، لاریجانی در حال زمینه‌سازی برای بازگشت به عرصه سیاسی اند، در حالی که میرحسین موسوی میخواد که تدوین بکنه دوباره قانون اساسی جدید رو. اما نسل جوان کاملا از چهره‌های گذشته عبور کرده و به دنبال افق‌های تازه‌تری هست و تشنه هست این نسل جدید برای
برای یک تغییر گسترده و همچنین کلاً تغییر در ایران و همچنین در سیاست خارجی هم این مقاله نوشته که عملاً از رویارویی هژمونی منطقه‌ای جمهوری اسلامی عقب نشینی کرده و اولویت اصلیش حفظ بقای رژیم جمهوری اسلامی خود خامنه‌ای هستش. همچنین در مورد احتمال از سرگیری مذاکرات، همونطور که گفتی، وزارت خارجه میگه که وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا میگه که آماده مذاکره با جمهوری اسلامی هستش، اما این مقاله میگه که نبود یک رهبری قوی تصمیم گیری در این زمینه رو با چالش مواجه کرده و دقیقاً نمیدونن مقامات جمهوری اسلامی ایران که کی در این مورد تصمیم گیرنده است، کی میخواد تصمیم بگیره و چه اتفاقی خواهد افتاد و به نظر میرسه اونطور که این مقاله میگه در کل جمهوری اسلامی در ضعیفترین زمان خودش قرار داره و هنوز معلوم نیست که دقیقاً چه سیاستی رو میخواد در پیش بگیره تا دوباره بخواد قدرت خودش رو هم در داخل نظام و هم برای مردم و انظار عمومی بخواد دوباره درست و احیا بکنه. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما در نیویورک. صدا و سیمای جمهوری اسلامی مستندی تازه درباره علی خامنه‌ای به نام آقای ایرانی پخش کرده. این مستند تلاش میکنه رهبر جمهوری اسلامی رو مقامی بسیار علاقه‌مند به تاریخ ایران و نمادهای ملی نشون بده. در این مستند با نشان دادن تصاویر سفر او به تخت جمشید گفته شده او طرح بزرگی از ایران در ذهن داره و هدفش ساختن ایرانی قویه. آیت الله خامنه‌ای نه تنها بیشتر استانهای کشور را بارها از نزدیک دیده و با مردم آنها زیسته، بلکه با اقوام، فرهنگها و طیف‌های گوناگون مردم این سرزمین بیواسطه نشست و برخاست داشته است. او در سالهای مسئولیت خود با نگاهی عمیق به داشته‌های ملی و ظرفیت‌های اسلامی طرحی بزرگ را در ذهن پرورانده. پروژه سیاسی ایشون در طول 2 دهه گذشته، حداقل طول دوران رهبریشون، پروژه ایران قویه. ایران قوی بهتر از ایران ضعیف و ناتوان و توسری خور هست. این بار دیگر به استان فارس سفر می کنند. در این سفر قاب‌هایی از حضور ایشان در بنای باستانی تخت جمشید به ثبت رسیده است. ایشان یادگار سلطه طاغوت بر مردم را جلوه‌گاه ذوق و ظرافت هنر ایرانی می دانند و 2 حقیقت را بیان می کنند. همه بناهایی که از لحاظ تاریخی چه در اینجا، چه در اصفهان، چه در بقیه نقاط کشور وجود داره از این قبیله. درسته که جباران استفاده کردن، اما خالق و آفریننده این مجموعه ها کیه؟ ذهن ایرانی است، سرانگشت هنرمند ایرانی است، روحیه بلند نظر ایرانی است، ابتکار و ذوق ایرانی است. این برای ملت افتخاره. یه نفری برای من نقل میکرد، میگفت رفته بودیم یونان، مراکز گردشگری گوناگون میبردن، ما رو نشان میدادن، از جمله نقطه‌ای بردن، گفتن اینجا همون جایی است که سپاهیان ایرانی آمدن اینجا از ما شکست خوردن. خب اینجا مجسمه والریان هست، امپراتور روم نزدیکی کازرون، اونطور که شنیدم، که زانو زده در مقابل پادشاه ایران. خیلی خوب، اینجا رو برید نشون بدید این به اون در. زمان ریاست جمهوری در شورای عالی انقلاب فرهنگی این قضیه طرح لباس ملی رو مطرح کردم. یک جا ما دیدیم یک رئیس جمهوری رو لباس ملیشون عبارت بود از دامن، مرد بزرگ دامن پوشیده بود، پاهاش هم لخت بود، یه دامن تا حدود زانو تقریبا. هیچ احساس حقارت هم نمی‌کرد، با افتخار تمام تو اون جلسه هم شرکت می‌کرد، میامد میرفت اینجا. خب لباس ملیشه، ایرادی نداره. من و شما ایرانی‌ها لباسمون چیه آقا؟ جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، از زمان شروع این جنگ با اسرائیل مشخصه که یک تلاشی برای برندسازی جدید یا به قول خارجی ریبرندینگ رهبر جمهوری اسلامی وجود داره.
حالا اگر در یک موضع یک نفر خنثی باشه میشه فهمید که آرام آرام میشه افکار عمومی رو در مورد اون جریان، اون فرد، اون شرکت تغییر داد. ولی واقعا چه کسی چقدر در ایران خریدار ملیگرایی خامنه‌ای هستند؟ کسی که برای 4 دهه گذشته به روشنی با تمام این نمادها مبارزه کرده و مخالفت. درود بیکران آقای فرداد. این برای ریبرند کردن مجتبی خامنه‌ای است، نه برای علی خامنه‌ای. برداشت من، تحلیل من اینه که این رو میخواهند انجام بدن برای اینکه وقتی مجتبی خامنه‌ای اومد بیاد با یک پرچم ملیگرایی از این استفاده بکنه. چند نکته من در مورد این مستند بگم، کاملش هم دیدیم. اولا اینکه واقعا وقاحت میخواد آقای فرداد، واقعا یک یعنی مرزی از وقاحت رو باید رد کرده بود که اینقدر به شعور انسانها حمله میکنن و حتی صداهایی که اون موقع در داخل حکومت از ایران صحبت میکردن و همین حکومت تقریبا سکوت میکرد. یادمون نرفته وقتی که مثلا مشای مکتب ایرانی رو گفت چه سر و صدایی را افتاد، چه چیزایی شد، یا مثلا حرف کوروش و اینا رو که همین آقای احمدی نژاد گفت یا اون تیم میگفتن، همینا چقدر صداشون در اومد. اینها اصلا یادمون نرفته که علی خامنه‌ای هزاران بار صحبت کرد که بگه امت است، ملت نیست، که مثلا ملی رو در مقابل امت بذاره. اما الان چی داره میشه که میرن به این سمت؟ ببینید استراتژی خورده به، یعنی میشه گفت استراتژی اونها برای استفاده کردن از ایدئولوژی، یعنی افکار مذهبی، خورده به دیوار. فایده نداره، تهش مسدوده. چون جمهوری اسلامی بسیار تلاش کرد، مثلا علی خامنه‌ای که خودش رهبر جهان اسلام بذاره، اصلا تمام تلاشش این بود که بگه من به مرزها قائل نیستم. میخواست بگه که من رهبر همم، مثلا مرز رو قبول ندارم، جغرافیا رو قبول ندارم. اون ایران قوی هم که داره میگه تو همه، شما ببینید من میگه جمهوری اسلامی، اینها حتی اون صحبتی که اشاره میکنه، همون صحبتی که داره میکنه از مکانهایی که مثل تخت جمشیده، اینها برای همین میگم وقاحت رو به حدش رسوندن. تو این صحبت تیکه‌ای رو گذاشتن، در بعدش میره میگه برید اونجا عبرت بگیرید از دست این طاغوت ها اینها، یعنی اونجا رو به عنوان مثلا آینه عبرت میبینه، نه اینی که بگه نماد شکوه یک ایران بزرگه. پس اینجا نگاه میکنیم به دلیل اینی که اونها خواستن استفاده بکنن از دین، بخوان خودشون رو صاحب دین اعلام بکنن، بگن ما همه کاری دینیم، اگر دین دارید تازه باید بیاید مسلمان شدید شیعه بشید، شیعه هم شدید نه شیعه معمولی بیاید ولایی بشید، خامنه‌ای رو نماد دین و مذهب بدونید، او علی زمان است. و خب از اون وری که ما شاهد این بودیم که مذهبی های سنتی بسیار فاصله گرفتن و مخصوصا بعد از انقلاب زن زندگی آزادی یک عمیق شد در بین خیلی ها که دیگه واقعا مسیر مذهب رو از اینها جدا کردن و از اون ور دید که داره یک همگرایی جهانی شکل میگیره بین مردم ایران، اقوام ایرانی. در مورد اقوام ایرانی توی این مستند صحبت میکنه، دروغ میگه، هرگز حکومت علی خامنه‌ای به اقوام ایرانی احترام نذاشته. همین خوزستان الان خیلی از اقوام ایرانی، از عرب ها در زندانن، بلوچ ها در زندانن، ها بدترین فشار رو چشیدن. شما ببینید مثلا ترک ها، خیلی اتفاقات زیادی که اصلا میبینیم که توی میاد حرف از اقوام ایرانی میذاره. اما عرض کردم به دلیل همگرایی که پیش اومده الان بین اقوام ایرانی، بین ملت ایران، کشور ایران، یک پارچه ایران، اینها الان نگران اینن که این همگرایی بیاد بشه. و از اون وری که سوء استفاده از مذهب، دیگه شما میبینید امسال 40 دارن خیلی کارا میکنن، ولی اون کارهایی که مثلا اینجوری میومدن وسط شاید هنوز به اون زیادی نیست، بیشتر دارن روی این میذارن. به فکر میکنم همچون از اونجا به در بسته خوردن و هم نگران اینن که این همگرایی به سقوط این حکومت برسه و هم ریبند کردن شخص مجتبی خامنه‌ای، آینده رهبر سوم، حالا هر کسی باشه، از دلایل این تلاش هاست. آقای رجب، من میدونم که بالاخره جمهوری اسلامی رهبر ایران مشکل اقبال عمومی، روابط عمومی داره
ولی الان به نظر میرسه مشکل جمهوری اسلامی بسیار ریشه‌ای تر هست. یعنی حتی اگر یک اقبال عمومی هم ناگهانی ظاهر بشه، حتی اگر هم بسیاری خریدار تبلیغات و ریبرندینگ های این چنینی ناگهانی بشن، حتی الان ایران اینترنشنال هم صبح تا شب از خامنه‌ای حمایت بخواد بکنه، مشکل ریشه‌ای اونها رو که برنامه هسته‌ای هست، غنیسازی هست، برنامه موشکی هست و درگیری با یک کشور مستقل دیگر هست که حل نخواهد کرد. نه؟ آره دیگه، ببینید سطحی نگری و اصلا این میگن اشتباه زدن، داری اشتباه میزنی آقای خامنه. یعنی اینکه نمیفهمی واقعا چی کار دارم میکنم، مشکل رو نمیبینه علی خامنه‌ای، ولی واقعا ترسش همیشه از داخل بوده. ببینید سرنوشت های مثل قذافی مثل اینها روبروشه، او بسیار نگرانه که این اتفاق بیفته. بعد از اون ور ببین مثلا شما میگن آقا در جنگ 12 روزه مردم پشت خامنه‌ای وایسادن. خب چجوری وایسادن؟ کجا وایسادن؟ خب مردم که پاشدن رفتن از شهر بیرون، تظاهرات که نیومد میلیونی بگه ما از خامنه‌ای داریم استفاده میکنیم، حمایت میکنیم. اما این نگران اینه که ببینید الان داره همش از مردم خرج میکنه، این هزینه رو هم مردم داره میده. همین الانش اسنپ بکی داره اتفاق میفته که اگر اتفاق بیفته و اون اثرات تحریمیش بیفته، اصلا دیگه اون میشه گفت نابودی اقتصادی سونامی خواهد اومد. اینها به نظرم یکیش هم همینه، اون مشکلاتی که شما گفتید و اون لجبازی که داره میکنه، هنوز همون حرفایی که چند روز پیش سرپا هم زد، استکبار و مذاکره نمی‌کنیم و اینها، احتمال این رو میده که یک سونامی اقتصادی، یک سونامی سیاسی پیش بیاد. از این ور میخواهد با یک ملیگرایی، اینی که درسته میگوید که جنگ با طرف خارجی در صحنه خارجی به قول اون چیزه گفته بود که مردم رو متحد میکنه، دشمن واحد ایجاد اتحاد میکنه. اما اینجا همه میپرسن مردم مختلفن، هر کسی یکی رو دشمن میداند. مردم دشمن واحد ایجاد اتحاد میکنند، ولی چه کسی رو دشمن میداند؟ از اسرائیل کسی حمایت نمیکنه، شاید هم بکنه، ولی حداقل از تویی که پای این میدان بردی ملت رو که کسی دفاع نمیکنه. اونها میدونن که مسببینه. پس من فکر میکنم نگرانی اونها از اینه که اون مسائل که درست شد موشک و اینها شاید به سقوط نرسه، ولی میتونه باعث یک سونامی بشه که اون موقع مردمن که باید این هزینه رو بدن، از الان میخوان یک احساسات سوء استفاده بکنن از این احساساتی که حالا طرف خارجی ما ملت رو داریم نابود میکنیم، و نمیاد بگه خب اگر فرزندان کوروش ایران بزرگ چرا باید امروز برق نداشته باشه؟ ملت ایران چند تمدن چند هزار ساله آب نباید داشته باشه، برق نداشته باشه. خب اینها میخوان با این شعارها تقریبا میشه گفت به قول میگفت ناترازی، تمامی ناترازی ها رو پوشش بدن. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما. رئیس جمهوری لبنان مجدداً از گروه مسلح شیعی حزب الله و سایر احزاب سیاسی خواسته تا سلاحاشون رو به ارتش کشور تحویل بدن. جوزف اون گفته تمامی احزاب سیاسی باید این فرصت تاریخی رو بدون تردید غنیمت بشمارن برای منحصر شدن سلاح در دست ارتش لبنان تلاش کنند. حزب الله بارها با این خواسته مخالفت کرده، اما آمریکا در ماه‌های اخیر فشارها رو برای خلع سلاح حزب الله افزایش داده. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، سال‌هاست که چنین درخواسته مطرح میشه از پایان جنگ داخلی، اما حزب الله همیشه سلاحاش رو حفظ کرده. این بار آیا واقعا موقعیت تغییر معناداری کرده که بشه انتظار داشت حزب الله سلاحش رو پایین بذاره؟ بله تغییر کرده، ولی همچنان مانند 30 سال و 30 اندی سال گذشته دولت لبنان امکان این رو نداره که بخواد خودش مستقلاً حزب الله رو خلع سلاح بکنه. یعنی اگر خلع سلاح حزب الله انجام بشه، باید این خلع سلاح داوطلبانه انجام بگیره و حزب الله هم انگیزه کافی رو نداره برای اینکه بخواد سلاحش رو زمین بگذاره. برعکس برای همچنان مسلح موندن بیشتر انگیزه داره. مسئله اینه که الان تحت فشار آمریکا رئیس جمهور لبنان میخواد که حزب الله خلع سلاح بشه. تهدید مستقیمه، یعنی که شما اگر که بخواید که حزب الله خلع سلاح نشه، همچنان اسرائیل به بمباران مناطقی از لبنان ادامه خواهد داد، همچنان بخشی از جنوب لبنان در اشغال اسرائیل خواهد ماند. همین امروز اسرائیل یک مرکزی رو در لبنان بمباران کرده که بعد اعلام کرده که اونجا حزب الله در اونجا کارگاه تولید موشک داشته و اینها ادامه داره به این شکل.
و آمریکا هم گفته که اگر میخواید که این اتفاق ادامه پیدا نکنه باید که حزب الله خلع سلاح بشه. اما از سوی تضمین هم نمیده. نکته این هستش که وقتی که بخواید یک کار داوطلبانه انجام بشه، معامله انجام بگیره، باید به طرف مقابل هم یک امتیازی داده بشه، یک داد و ستدی باید انجام بگیره. ولی اینجا مسئله داد و ستدی نیست. همچنان که گرهی هم که الان در غزه افتاده اونجا هم به همین مسئله دچاره، یعنی هیچ داد و ستدی در میان نیست، فقط خواست یک جانبه است. اینجا هم خواست یک جانبه است، یعنی دولت لبنان از آمریکا خواسته که تضمین بده در صورتی که حزب الله خلع سلاح بشه، امنیت لبنان رو آمریکا تضمین بکنه که دیگه اسرائیل هم از جنوب لبنان خارج میشه، هم این که هیچ نوع حمله‌ای به لبنان نخواهد کرد. آمریکا حاضر نشده چون این تضمینی بده. در نتیجه وقتی که تضمینی در کار نیست، حزب الله هم دلیل بر این نمی‌بینه که بخواد سلاح رو کنار بگذاره، چون که اولا وضعیت منطقه به گونه‌ای است که ممکنه هر آن باز هم دچار تغییر بشه. درست در همسایگی لبنان سوریه است که دچار وضعیت بسیار شکننده‌ایه. درسته که دولتی اونجا روی کار اومده که ازش داره خیلی حمایت میشه، ولی اوضاعی که هست و تضاد منافعی که بین قدرت‌ها در سوریه هست، این احتمال رو هر روز بیشتر میکنه که 2 مرتبه یک تغییر دیگری در قوا در سوریه اتفاق بیفته و این آینده رو نامعلوم میکنه و لبنان هم بیش از هر کشوری متاثر از اوضاع سوریه است و در چنین شرایط شکننده‌ای و در حالی که هیچ امتیاز و تضمینی هم به حزب الله یا حتی دولت لبنان داده نمیشه، حزب الله انگیزه برای خلع سلاح نداره. آقای فرمانده، اگر اشتباه نکنم در اون دهه 90 میلادی در اون توافق طائف اصلا یکی از حزب الله از خلع سلاح مستثنا شده بود برخلاف گروه‌های دیگر لبنانی. همین مقاومتش در برابر اسرائیل بود که اون موقع بالاخره بخشایی از جنوب لبنان رو در دست داشت که حالا نداره. اما الان شبیه مرغ و تخم مرغ شده. از یک طرف اسرائیل به لبنان حمله میکنه به خاطر حزب الله، از یک طرف حزب الله مسلح هست به خاطر مقاومت در برابر اسرائیل. این تناقض کی و چطور به نظرتون میتونه بشکنه؟ همونطور که اشاره کردم، این شکسته شدن این چرخه باطل نیاز به این یک توافق فراگیر داره و نیاز به این داره که یک معامله صورت بگیره که همه طرفین به نوعی از اونجا با دست پر بیان بیرون، نه اینکه صرفاً با یک فشار یک جانبه و با خواست و با تحمیل انجام بشه. با شرایطی که با تحمیل صورت بگیره پایدار نیست. مشکل در همین گره است، یعنی وقتی که حزب الله میبینه که سلاح رو کنار بگذاره، جامعه شیعه لبنان که در واقع بخشی است که حزب الله پیش از همه احساس تعهد به این میکنه که در چارچوب ساختار لبنان که هر طایفه‌ای، هر جامعه‌ای برای خودش یک حامی و پشتیبان داره و حزب الله هم حامی و پشتیبان جامعه شیعه است، وقتی که حزب الله سلاح رو کنار بگذاره، این جامعه هم بی‌دفاع میشه در حالی که در محاصره دشمنانشه و موقعیتی هم که در برای لبنان ممکنه پیش بیاد در اثر وضعیت سوریه، اون هم میبینه که در واقع بی‌دفاع خواهد ماند لبنان در برابر اونها و وقتی که یک وضعیت یک معامله فراگیری نشه که این آینده رو تضمین بکنه که نیازی به چنین سلاحی نخواهد بود، در نتیجه حزب الله هم دلیلی نمیبینه که دست از مقاومت برداره و خلع سلاح بشه. خیلی خیلی کوتاه اگر بفرمایید چقدر نقش آمریکا میتونه باشه؟ آمریکا خب به هر حال الان نقش اصلی رو داره، یعنی اونی که مسئله جدی شدن خلع سلاح حزب الله فقط به خاطر فشار آمریکا است. حزب الله حداقل 2 قطعنامه سازمان ملل داریم که در اونها از حزب الله خواسته که سلاح رو کنار بگذاره و حزب الله این کارو نکرده. سالهای سال از این قطعنامه‌ها میگذره و هیچ وقت جدی نبوده مسئله خلع سلاح حزب الله. الان آمریکا نقش اصلی رو داره ایفا میکنه با فشار مستقیم روی دولت لبنان که مجبورش بکنه به نوعی سازوکاری برای خلع سلاح حزب الله بیاندیشه. ممنونم از شما مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید. خبرهای مربوط به بیانیه مشترک ایالات متحده آمریکا، کانادا و 12 کشور اروپایی در مخالفت با تلاش تهران برای آدمربایی در قلمروهای این کشورها خبر ما هست که میتونید رو دنبال بکنید، iranintel.com. ممنونم از همراهیتون. فردا و برنامه بعدی بدرود.